یک طعم خاص و فوق‌العاده خوشمزه رو کنار یه استکان چای با این صبحانه توری به راحتی میتونید تجربه کنید. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. 25 گرم کره رو ما باید به صورت غیر مستقیم و به حالت بنماری آبش کنیم. به این صورت که یه قابلمه آب رو که تا نصف آب کردید، ظرف کره رو روی اون قرار بدید و بعد بذارید روی حرارت گاز و با حرارت ملایم اجازه بدید تا آب به جوش بیاد و کم کم کره ما روی حرارت باز بشه. دقت کنید که کره نباید به مرحله جوشیدن برسه. همین اندازه که باز شد کافیه. 110 گرم شکر دانه ریز رو به کره اضافه میکنیم، هم میزنیم تا شکر هم با حرارت غیر مستقیم و با گرمای کره یه مقدار آب بشه. یه مقدار که موادمون شل شد، یه قاشق غذاخوری عسل و نصف قاشق چایخوری پودر هل و یه قاشق شربتخوری زعفرون دم کرده به موادمون اضافه میکنیم و هم میزنیم، طوری که همه موادمون به صورت یک دست با هم ترکیب شده باشن. بعد از اینکه تمام مواد کامل با هم ترکیب شدن، 25 گرم خامه صبحانه رو به موادمون اضافه میکنیم. فقط دقت کنید که توی این مرحله دیگه باید ظرف رو از روی حرارت بردارید. خامه و موادمون رو کامل با هم دیگه مخلوط میکنیم و بعد یک قاشق غذاخوری آرد سفید رو به همراه 110 گرم کنجد به مواد اضافه میکنیم، هم میزنیم تا کل موادمون با هم دیگه مخلوط بشن. به همین راحتی مواد شیرینیمون آماده شد. من فر رو از قبل با دمای 180 درجه کامل داغ کردم. سینی فر رو کفش رو یه مقدار چرب میکنم و کاغذ نسوز رو کف سینی فر پهن میکنم. اگر خواستید از کاغذ روغنی استفاده کنید، بهتره که سینیتون رو خیلی بیشتر چرب کنید که یک مقدار ممکنه حالت چسبندگی بعد از پخت ایجاد بشه. بعد از اینکه کاغذ رو پهن کردیم داخل سینی، من با قاشق‌های کوچیک شربتخوری یک مقدار از مواد رو بر می دارم و داخل سینی از موادم می ریزم. سعی می کنم که یک شکل منظمی داشته باشه. بعد از اینکه شیرینی‌ها رو کامل با فاصله داخل سینی اضافه کردید، اون رو داخل فر بذارید به مدت 7 تا 10 دقیقه. دور شیرینیتون که رنگ گرفت و یک حالت توری پیدا کرد، نشون دهنده پخت کامل هست و از داخل فر باید حتما خارج کنید. بعد از اینکه سوهان رو از داخل فر خارج کردید، تا زمانی که هنوز داغه، همون ابتدا پودر پسته رو یه مقدار روی سوهانتون بریزید که به سوهان شما بچسبه. و بعد از اینکه سرد شد، راحت میتونید از کاغذ جدا کنید و استفاده کنید. همونطور که گفتم از کاغذ نسوز اگر استفاده کنید، جدا کردن این سوهان خیلی راحت تره. اگر از کاغذ روغنی استفاده میکنید، حتما چربش کنید. و اگر که بعد از اینکه دیدید سرد شد و از کاغذتون به راحتی جدا نمیشه، میتونید زیر کاغذ رو یه مقدار خیلی کم آب اسپره کنید و یه چند دقیقه اجازه بدید بمونه و بعد به راحتی سوهان رو از کاغذ جدا میکنید. فقط خیلی زیاد آب بهش نزنید که آب اضافه به خودش بگیره و سوهانتون نرم بشه. این سوهان رو در جای خشک و خنک داخل یه ظرف دربسته نگهداری کنید و اگر به این سبک آموزش ها علاقه‌مند هستید، پیشنهاد میکنم که دیدن این سوهان خونگی رو که یک سوهان فوق‌العاده خوشمزه است از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.